اتحاد مسلمانان یک فریضه قطعی قرآنی است. به عنوان یک وظیفه باید نگاه کنیم. وحدت و اتحاد مسلمان‌ها امر تاکتیکی نیست که بعضی خیال کنن حالا به خاطر شرایط خاصی ما بایستی با هم دیگه متحد باشیم. نه، یه امر اصولی است. قرآن دستور داده، دستور واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، یعنی حتی در اعتصام به حبل الله هم با اجتماع باید این کار رو انجام بدیم. این امر دیگه، چرا ما این رو به یه امر اخلاقی تبدیل میکنیم؟ یک دستوره، یک حکم، باید بر طبق این عمل کرد.